اما از حرفایی که زد حس کردم مردیه که زنشو ضعیف میبینه. اون فکر میکنه باید خواستشو به همسرش تحمیل بکنه. اما اون به من قول داده دیگه کاری نکنه که ازش شاکی بشی. قول داده. برادر، فقط به خاطر شما قبول میکنم. اما حقیقت اینه که از این رابطه اصلاً مطمئن نیستم. نه عزیزم، به خاطر من نه. اگه خودت راضی نیستی پس من مجبورت نمی کنم. بالاخره این زندگی توه و خودت بهتر میتونی دربارش تصمیم بگیری. اون زیاد اصرار کرد که من اومدم باهات حرف بزنم، اما تو باید خودت تصمیم بگیری. پس خوب در موردش فکر کن.